بر اساس داده‌های بانک جهانی، افغانستان در سال 2024 در جایگاه 21 میان کشورهای با بالاترین نرخ بیکاری قرار دارد. شهروندان خواستار ایجاد فرصت‌های شغلی اند. کارشناسان معضل بیکاری را نیازمند اقدامات اساسی می‌دانند. بر بنیاد یافته‌های بانک جهانی، نرخ بیکاری در افغانستان در سال 2021 نزدیک به 12% بوده است. این نرخ در سال 2022 به 14.1% افزایش یافته و سپس در سال 2023 کمی کاهش پیدا کرده و به 13.991% رسیده است. بر بنیاد معلومات بانک جهانی تا پایان سال 2024 نرخ بیکاری 13.295% ثبت شده است. نرخ بیکاری در 20 کشور جهان بلندتر از افغانستان می باشد. اما قطر با 0.126%، کمبودیا با 0.27% و نایجیر با 0.355% در سطح جهان کمترین نرخ بیکاری را دارند. شهروندان نیز از وضعیت بیکاری نگرانند. حالا تقریبا بالای میلیون ها مهاجر از ایران آمدند. کلشان میبینیم بیکار، به سرپناه، آواره، اسیر بسیر هستند. شخصا خودم قصدن بچه از ایران آمدیم. مشکلات خیلی است، خانه نیست. 20 روز از ما تقریبا پشت خانه میگشتم. ولی باز خدا را شکر خانه پیدا کردم. اما مشکلات است، بیکاری دیگه در کل به اوجش رسیده.